سلام، منم. فقط خواستم یادآوری کنم تو همیشه خودت میمونی. فرقی نمیکنه چه شکلی شدی، چقدر پول داری، چند نفر دورتن، یا اصلا هیچ کس نیست، یا حتی چقدر موفق شدی توی زندگی. نگران هیچی نباش. چیزایی که میخوای یه روز بالاخره میان سراغت. یه وقتایی میبری، یه وقتایی میبازی، ولی کم کم یاد میگیری قدر زندگی رو بدونی. با هر طلوع خورشید، با هر نفسی که هنوز میکشی، اگه میتونی فقط یه لحظه وایسا. همین حالا، همین جا، تو لحظه زندگی کن. نه فردا، نه وقتی که همه چی درست شه. همین الان خوشحال باش، حتی اگه هیچ کس کنارت نیست.